دو تا کارمند رو تصور کنید توی یه اداره. یکیشون معاون مالیه، یکیشون کارمند بایگانیه. این دوتا به نظرتون کدومشون احتمال این که سکته قلبی کنن بیشتره؟ اونی که معاون مالیه و مثلا ماه به ماه، فصل به فصل، سال به سال باید گزارش مالی در بیاره، ببینی شرکت داره به اندازه کافی پول در میاره یا نه، تصمیمات درست بگیره یا تصمیمات درست رو کمک کنه که مدیرای ارشد شرکت بتونن بگیرن، اون استرس بیشتری داره به نظرتون؟ یا اینکه کسی که مسئول بایگانی شرکته و کارش اینه که نامه ها رو بذاره توی پوشه‌ای که باید بذاره و مدارک رو که کسی لازم داره از اون فایلی که توش ذخیره شدن در بیاره بده دست اون آدم؟ کدوم به نظرتون احتمال این که افسردگی بگیره بیشتره؟ بیشتر ما فکر میکنیم که خب معاون مالی دیگه، با اون استرسی که اون تحمل میکنه، تعداد تصمیمای مهمی که باید بگیره، عواقبی که تصمیماش دارن، اون آدم فشار روانی که داره تحمل میکنه خیلی زیادتره. در حالی که اینطور نیست، در حالی که برعکسه. چرا برعکسه؟ برمیگرده به موضوع تعریف کار معنیدار. من علی بندری هستم و این یوتیوب بی پلاس. کار معنیدار یه چیزی که ما تو بی پلاس چند بار ازش صحبت کردیم. اینجا به کمک چیزایی که از کتاب Lost Connections، روابط از دست رفته آقای یوان هری یاد گرفتیم، میخوایم در مورد این موضوع مقدار کنجکاوی کنیم. یوان هری میگه که وقتی ما با این سوال مواجه میشیم که افسردگی از کجا میاد، چی باعث افسردگی میشه، توضیحی که عموماً داریم اینه که یک معادله شیمیایی در بدن هست، وقتی که این به هم بخوره، موازنه به هم بخوره، ما افسرده میشیم. برای همینم یه قرصی بهمون میدن، اون موازنه رو میزونش میکنه، مثلا ما خوب میشیم. منتها میگه من از تجربه شخصی و تجربه خانوادگی و اطرافیانم میدونستم که ماجرا اینطوریام نیست. من از بچگی با افسردگی کشتی داشتم میگرفتم، تحت درمان بودم، قرص میخوردم و میدیدم که این منو خوب نمیکنه، منو برطرف نمیکنه افسردگی من رو. برای همین دنبال جواب قانع کننده تری بودم و دنبال این جواب را افتادم، رفتم چارگوشه دنیا رو گشتم، با دانشمندان و محققین صحبت کردم، جامعه شناسا، روانشناسا، ببینم که دستاوردهای جدید چیه، مطالعاتی که روی آدم‌ها انجام دادن درباره ریشه‌های افسردگی و اضطراب، انگزایتی چی میگه به ما. یه چیزی که میگه پیدا کردم، فهمیدم اینه که آره عوامل مختلفی هست. تحقیقات مختلف، جاهای مختلف دنیا چیزهای مختلفی نشون دادن به عنوان عامل افسردگی، ولی بیشتر اینا رو میشه به صورت یک ارتباطی که قطع شده دید. یعنی یک ارتباطی رو تعریف کنیم بگیم ارتباط خیلی مهمه و برقرار بودنش و درست و سالم بودنش یکی از عواملیه که باعث میشه آدم افسرده نشه و اگر این قطع بشه میتونه یکی از عوامل افسردگی باشه. اینا رو جمع کردم شد 7 عامل مهم و یک کتاب نوشت، کتابش رو گذاشت اسمش رو Lost Connections، روابط از دست رفته، که ریشه این انگزایتی و دیپرشنی که خیلی از آدما بخش قابل توجهی واقعا از جامعه دارن باهاش دست و پنجه نرم میکنن، در اینه که این ارتباطات قطع شده، ارتباطاتی قطع شده، Lost Connection. یکی از اینها رابطه ماست با کار معنی دار. از این نظرسنجی نقل میکنه ایشون، میگه که پرجزئیات ترین نظرسنجی هم هست که تا حالا درباره کار و فضای کاری و اینا انجام شده در 142 کشور جهان. 142 کشور رفتن از آدما سوالای پرسیدن و یافته‌های عجیبیه. مثلا اینه که 87% آدم‌ها میگن که ما با کارمون انگیج نیستیم. میریم سر کار، وقت میریزیم تو کار، ساعت میزنیم توی کارمون، ولی عشق و انگیزه و انرژی و اینها توی کارمون نمیریزیم. 87%. عدد بزرگیه. بزرگتر هم میشه اثرش برای ما وقتی که بفهمیم که کار فقط دیگه اینطوری نیست که بگی 9 تا 5. قبلا میگفتن کار اداری 9 تا 5، 9 میری 5 میای. الان اینطوری نیست. با این موبایل و ایمیل و اینا دیگه واقعا اینطوری نیست. 1/3 کارمندا میگه در بریتانیا ایمیلشون رو قبل از ساعت 6:30 صبح یه بار چک میکنن. قبل از 6:30 صبح. 9 کجا 6:30 صبح کجا؟ 1/3 رؤسا در همون بریتانیا میگن که اوکی که ما بعد از ساعت کاری زنگ بزنیم به موبایل همکارمون، تلفنشو داریم زنگ میزنیم، یه کاری پیش اومده میپرسیم دیگه.
یعنی عملا اون 9 تا پنجه داره کش میاد. 9 تا پنجه داره کش میاد، در حالی که 87% آدما دارن با عشق و انگیزه و انرژی هم کار نمی‌کنن. این خطرناکه. عددم نشون میده که خطرناکه. حالا میرسیم به این که واقعا هم داره به چه نتیجه‌ای میرسه. یک مطالعه دیگه رو ازش صحبت میکنه. اینجا رفتن مصاحبه های فشرده کردن با کلی کارمند توی یک شرکت، توی یک اداره، در واقع اداره دولتی در بریتانیا. بازم آدما در رده‌های شغلی مختلف در سالهای متفاوت. بعد میگه که اصلا از شکل نشستن اینها جلوی مصاحبه کننده میشد حدس زد که این آدم کجای سازمانه. اونی که یه خورده مثلا پوزیشنش بالاتر بود وقتی میخواست بشینه جلوی مصاحبه کننده اینطوری میشه: خب سوال چه کمکی میتونم بهت بکنم؟ اونی که پوزیشنش یه خورده پایینتر بود، مقام پایینتری داشت، موقعی که میخواست بشینه اینطوری هول میداد خودشو جلو، خم میشد به جلو که خب شما چی از من میخواید، من چه کاری از دستم برمیاد که برای شما انجام بدم. از همین شکل نوشتن میگفت مشخص بود که موقعیت شغلی آدما رو میشد حدس زد. مطالعه هایی که ازشون صحبت میکنه جزئیات جالبی دارن، ولی حالا موضوع ما اونها نیست. چیزی که برای ما جالبه نتیجهش این بود که اونایی که در اون سازمان موقعیت شغلی بهتری دارن، بالاتر هستن در هرم سازمان، 4 برابر ریسک حمله قلبیشون کمتره از کسایی که پایینن توی سازمان. 4 برابر. در افسردگی هم میگه اصلا بندازی رو نمودار مشخصه. همینطور که آدما در سازمان ارتقا پیدا میکنن، احتمال ابتلاشون به افسردگی میاد پایین. عجیبه ها، آدمای تحصیل کرده هستن، همشون درس خوندن، توی یه سازمان دارن کار میکنن. حالا پلهشون مثلا ممکنه رتبه سازمانیشون ممکنه یه خورده با هم فرق کنه، حقوقشون یه مقدار با هم فرق کنه، ولی این اثر داره روی این که افسرده میشن یا نمیشن. یعنی چی؟ یعنی کار یه چیزیه که داره آدم‌ها رو افسرده میکنه. بعد مطالعه بیشتر و دقیق‌تر این رو واضح‌تر هم کرد. چطوری؟ اینطوری که وقتی رفتن دقیق شدن روی 2 نفر مدیر که سمتشون توی سازمان یکی بود، هم رتبه بودن با هم، حقوقشون هم با هم کمابیش یکی بود، ولی باز میزان افسردگیشون، نرخ افسردگیشون با هم فرق میکرد. اینجا داستان چی بود؟ اینجا داستان معلوم شد که اون چیزی که آدم‌ها رو افسرده میکنه خود کار نیست، اون پوله هم نیست، اون رتبه سازمانی هم نیست. یه چیزیه که تو رتبه سازمانی خودشو نشون میده ولی خود رتبه سازمانی نیست. کنترل داشتن روی کاره، اختیار داشتن توی کاره. اینه که اینا اگه یه ایده‌ای داشته باشن، یه فکری داشته باشن، میتونن اجراش کنن، میتونن عملیش کنن. اینها نسبت به آدمی که منفعل باید باشه توی سازمان، اینا ریسک افسرده شدنشون پایین‌تره. اون آدمی که منفعله و نمیتونه نظری بده و اگرم نظری بده به جایی نمیرسه و کلا بهش میگن یه سری کار میاد رو میزت، شما همینا رو انجام بده، تحویل بده، کاری به بقیه کارا نداشته باش، اختیاری نداره، حرفی نمیتونه بزنه، این آدم اتفاقا اون وقت آدمی هم میشه که بعدم که میره خونه میفته رو جلو تلویزیون، میفته رو مبل، با کسی هم معاشرت نمیکنه، کسی رو هم نمیبینه، بقیه جاهای زندگیش هم کم کم اثر میگیرن از این انرژی پایینی که توی کار داره، چون کار خیلی بخش بزرگی از زندگی ما شده، خیلی بخش بزرگی شده و قشنگ روی بقیه ساعات بیداریمون هم که ساعت کمیه، ساعتی که ما بیداریم و سر کار نیستیم، رو بقیه اون ساعت هم تأثیر میذاره. اون روحیه و انرژی که ما از کار میگیریم خیلی تأثیر میذاره روی بقیه زندگیمون. اونی که اختیار داره، اونی که کنترل داره روی کار، اونی که میتونه بگه من این ایده رو دارم، حالا امتحان میکنیم ببینیم چی میشه، هیجان داره، بعد با اون هیجان انگار پر از زندگی، پر از شور، با همون شور میاد خونه، اون سرریز میکنه، زندگی ازش واقعا انگار سرریز میکنه، جاری میشه به بقیه قسمت‌های زندگیش، شور و شوق میریزه توی بقیه کارهاش، توی روابطش، توی خونش، توی زندگیش، دوستاش، ساعت تفریحش، آخر هفتهش، همه ایناش، چون رابطهش با کارش درسته. چرا؟ چون پوزیشنش، پستش در سازمان یه طوریه که بهش میگن که حالا شما میتونی تصمیم بگیری، شما میتونی اختیار عمل داشته باشی، در حالی که کلیای دیگه ندارن. اونی که نداره بقیه ساعتها رو هم خسته و خموده و نهایتا افسرده میشه. با این تحقیقات یه اتفاق مهمی که افتاد میدونی چی بود؟ تعریف استرس کاری اصلا عوض شد. استرس کاری مال پرکار بودن نیست. اینکه یه نفر رو میزش پر کار باشه، خیلی مسئولیت داشته باشه، باعث نمیشه که استرس کارش بیشتر باشه.
نه، مال بیفایده بودن کاره، مال بی‌معنی بودن، مال کنترل نداشتنه، مال اختیار نداشتنه، تصمیم گیری نکردنه، قدرت تصمیم گیری نداشتنه. ایناست که روح آدم رو میخراشه و خسته میکنه سر کار. استرس انگار خیلی وقتا از زیاد کار کردن نمیاد، از کار بی‌معنی کردن میاد. برای همینه که از نظر آقای یوآن هری و محققینی که بهشون استناد میکنه، کار بی‌معنی داشتن یا قطع ارتباط آدم با کار معنیدار میتونه یکی از عوامل ایجاد افسردگی باشه. یکی از چیزایی که این کتاب در من درست کرد همین بود. اصلا نگاهم به استرس ناشی از کار عوض شد. نگاهم به این که چه کاری ارزشمنده، چه کاری رو باید سعی کنم هم برای خودم بکنم، هم برای همکارانم، برای اطرافیانم موقعیتش رو فراهم کنم. نگاهم رو این کتاب شکل داد که اصلا کار درست اینه. کاری که به آدم میتونه کمک کنه، به روح و روان آدم کمک میکنه و براش سالمه اینه. کاری که توش اختیار و مسئولیت داری. ممکنه توی آرشیو باشه، توی بایگانی باشه، ولی تو یه میدان عملی داری، یه جایی داری که ایدهات میاد جلو و مهمه و شنیده میشه و میتونه اجرا بشه. اونه که سالمت میکنه. شناخت مسئله البته یه چیزه، پیدا کردن راه حلاش یه چیز دیگه است و بعد حالا شروع کردن و استفاده کردن و به کار بردنشون چیز دیگه. ما سعی میکنیم که توی ویدیوهای دیگه یک کانال هم به این موضوع بپردازیم. کار عمیقی که از چیزایی که زندگی منو واقعا عوض کرد، آشنا شدن با مفهومش زندگیمو عوض کرد و سعی میکنم که همینطورم بیشتر و بیشتر هم ازش بدونم، هم که بیشتر تمرینش کنم. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس، اینجا درباره کار معنیدار و بقیه روابط از دست رفته و بقیه کنجکاویایی که من دارم و دنبال جوابشون توی کتاب‌ها میگردم صحبت میکنیم.